منادی بقا از عرش عما ندا فرمود که ای منتظران وادی صبر و وفا و ای عاشقان هوای قرب و بقا. غلام روحانی که در کنایز عصمت ربانی مستور بود، به طراز یزدانی و جمال سبحانی از مشرق صمدانی چون شمس حقیقی و روح قدمی طالع شد و جمیع من فی السماوات و الارض را به قمیص هستی و بقا از عوالم نیستی و فنا نجات بخشید و حیات بخشود. و آن کلمه مستوره که ارواح جمیع انبیا و اولیا به او معلق و مربوط بود، از مکمن غیب و خفا به عرصه شهود و ظهور جلوه فرمود و چنان کلمه غیبی از عالم هویه صرفه و احدیه محض به عوالم ملکی تجلی فرمود، نسیم رحمتی از آن تجلی برخاست که رائحه عصیان از کل شیء برداشت و خلعت جدید غفران بر هیاکل نامتناهی اشیا و انسان در پوشید و چنان عنایت بدیع احاطه فرمود که جواهر مکنون که در خزائن امکان مخزون بود، از نفحه کاف و نون در ظواهر اکوان به جلوه و شهود آمد. به قسمی که غیب و شهود در قمیصی مجتمع گشتند و سر و ظهور در پیراهنی به هم پیوستند. نفس عدم به ملکوت قدم برآمد و جوهر فنا بر جبروت بقا وارد. پس ای عاشقان جمال ذوالجمال و ای والهان هوای قرب ذوالجلال، هنگام قرب و وصال است، نه موقع ذکر و جدال. اگر صادقید، معشوق چون صبح صادق ظاهر و لائح و هویداست، از خود و غیر خود، بلکه از هستی و نیستی و نور و ظلمت و ذلت و عزت از همه بپردازید و از نقوش و اوهام و خیال دل بردارید و پاک و مقدس در این فضای روحانی و ظل تجلیات قدس صمدانی با قلب نورانی بخرامید. ای دوستان، خمر باقی جاری و ای مشتاقان، جمال جانان بی نقاب و حجاب و ای یاران، نار سینای عشق در جلوه و لمعان، از ثقل حب دنیا و توجه به آن خفیف شده، چون طیور منیر عرشی در هوای رضوان الهی پرواز کنید و آهنگ آشیان لایزالی نمایید و البته جان را بی آن قدری نباشد و روان را بی جانان مقداری نه. باری پروانگان یمن سبحان در هر دمی حول سراج دوست جان بازند و از جانان نپردازند. هر طیری را اینقدر مقدور نه. والله یهدی من یشاء الی صراط علی عظیم، کذالک نرش حینئذ علی اهل العمی ما یقلبهم الی یمین البقا و یدخلهم الی مقام الذی کان فی سماع قدس مرفوعا.